یک مبحثی در فیزیک وجود داره، یا بهتره بگم فیزیک کوانتومی، تحت عنوان در همتنیدگی کوانتومی. یعنی معتقدن اگر دو تا الکترون در جوار هم قرار بگیرن، اینها در هم تنیده میشن، یعنی تحت تأثیر میدانهای هم قرار بگیرن. برای اینکه سادهش کنند میان دو تا سکه رو نمونه میارن که افرادی مثل من که دانش فیزیک بالایی ندارن بتونن این در هم تنیدگی رو درک کنن. مثلا میگن دو تا سکه در هم تنیده به این صورت عمل میکنن که این دو تا سکه در هم تنیده اگر با هم بندازیمشون بالا، اگر یکیشون شیر بیاد اون یکیشون خط میاد. اینها به هم مربوطن. تحت هیچ شرایطی این وضعیت عوض نمیشه. اگر یکیشون شیر بیاد حتما یکی دیگهشون خط میاد. میگن دو تا سکه در هم تنیده. حالا اگر یکی از سکه ها رو مثلا این ور کهکشان داشته باشیم، یکی از سکه ها رو اون ور کهکشان، مثلا 100,000 سال نوری کهکشان ما طول داره. نه تنها کهکشان، اگر اون سر دنیا یعنی 15 میلیارد سال نوری یا 50 میلیارد سال نوری هم این دو تا سکه از هم فاصله داشته باشن، اگر در لحظه هر دوتا به هوا پرتاب بشن، یکیشون اگر شیر بیاد اون یکیشون حتما خط میاد. این خاصیت دو تا سکه در هم تنیده هستن. چون من اهل فیزیک پیشرفته نیستم اینو قبول میکنم و حتی اثباتاشون هم قبول میکنم. توی اثبات ها میگن بارها و بارها این آزمایش شده که دو تا الکترون در هم تنیده که یکیشون این سر کهکشان باشه یکی اون سر کهکشان، این دوتا در لحظه مشابه هم عمل میکنن. یعنی یکیشون اگر یک حالتی بگیره دومی حالت در هم تنیده رو ایجاد میکنه. یعنی اصلا به سرعت نور ارتباط نداره. این نیست که سکه اولمون که این ور کهکشانه اطلاعاتش رو 100,000 سال نوری بعد بگیره، چون 100,000 سال طول میکشه تا نور اطلاعات این سکه رو برسونه اون ور کهکشان. میگن در لحظه این اتفاق میفته. ما اینو قبول میکنیم چون گفتن بارها و بارها آزمایش شده. البته من نمیدونم چجوری آزمایش شده. حدود شاید 1 قرن که فیزیک کوانتومی به وجود اومده. اگر بر فرض مثال الان این آزمایش کرده باشن، فقط طول مدت 100 سال رو میتونن تست کنن. 100,000 سال نوری یا 50 میلیارد سال نوری جای خودشو داره. ما تا تبعیت میکنیم از علم دانشمندان فیزیک و میپذیریم که ذرات در هم تنیده وجود دارن. ذرات در هم تنیده صرفاً میتونن دو تا الکترون منفرد باشن. دو تا الکترون، نه نورون، نه جسم، نه ماده های پیچیده و پیشرفته. دو تا الکترون. چرا اینو مطرح کردم؟ چون من برای بررسی مطالبم معمولاً به پیج‌های علمی دانشمندای جوان خودمون مراجعه میکنم. دانشمندای جوانی داریم، دانشجوهای فیزیک، که من برای بررسی مطالب فیزیکی خودم به کانال اونها مراجعه میکنم. جدیداً دقت کردم که این عزیزان تقریباً همشون، من 3 تا کانال رو دارم پیگیری میکنم. یکی کانال آرانتیک هست، یکی کانال دنبافت هست، یکی فکر بزرگ، که 3 تا دانشمند واقعاً جوان ما هستن. اینها جدیداً ویدئوهایی گذاشتن در رد انرژی‌های روحی، اونم با بررسی‌های فیزیک نیوتنی. این عزیزان با اطلاعات علمی که دارن فالوورهای زیادی دارن، فالوورهایی که صرفاً فیزیک نیوتنی رو در زمان انیشتین درک می‌کردن و با نظرات انیشتین مخالفت می‌کردن، یا فالوورهایی که در زمان انیشتین به انیشتین اعتقاد داشتن و فیزیک کوانتومی رو رد می‌کردن. خود انیشتین در اون زمانی که فیزیک کوانتومی به وجود اومد
و طرح احتمالات رو بیان کرد و خیلی از نظریات دیگه رو بیان کرد، انیشتین با صراحت اعلام کرد که خدا تاس نمیندازه. یعنی بحث احتمالات و بحث فیزیک کوانتومی رو کلاً قبول نداشت، با اینکه یک ذهن خلاق داشت و یک ذهن بسیار پیشرفته از لحاظ فیزیکی. عزیزان، با بررسی معادلات موج، با بررسی انرژی های فیزیکی نمیتونید پی به ماهیت انرژی های روحی ببرید. اینها کاملا با هم فرق میکنن، در عین اینکه حتی انرژی های فیزیکی روی ذهن ما اثراتی میذارن که تا حالا بررسی نشده، ولی بارها و بارها اثبات شده. بارها و بارها افراد زیادی این انرژی های روحی رو تجربه کردن. پس عزیزان، بیایید جلوی تخیلمون رو نگیریم. چیزی رو که تجربه داره به ما نشون میده بپذیریم و به عنوان دانشمندهای جوان بریم دنبال کشف رازشون، اسرارشون. نیاییم با فیزیک نیوتنی بخوایم فیزیک کوانتومی رو نقد کنیم. این امکان پذیر نیست. و اما عزیزان، اگر دو تا الکترون میتونن در هم تنیده بشن، چرا ژن‌ها نتونن در هم تنیده باشن؟ ژن‌هایی که صدها هزار سال روی کره زمین از بدنی به بدن دیگه دارن منتقل میشن. یعنی به نظرتون چیز خیلی عجیبیه. عزیزان، ژن‌های ما میلیاردها الکترون توشون نهفته است. میلیاردها سلول دارن، یا بگم میلیون‌ها، شاید تعدادش رو نمیدونم. میلیون‌ها سلول دارن که از جسمی به جسم دیگه اینها اطلاعاتشون رو به هم دارن منتقل میکنن. این ژن‌ها در هم تنیده هستن. به خاطر همین ما تجربیات تلپاتی زیادی داریم. تجربیات انتقال اطلاعات روحی زیادی داریم. انتقال اطلاعات ذهنی زیادی داریم. من الان قصد ندارم ژن‌های در هم تنیده رو اثبات کنم، ولی برابر چیزی که محققان فیزیک میگن که الکترون‌ها یا ذرات در هم تنیده بارها و بارها اثبات شدن، بنابر همون میگم انرژی‌های روحی، تلپاتی کارکردشون رو بارها و بارها اثبات کردن. منتها انقدر دانشمندای فیزیک ترس دارن، از تخیلشون استفاده نمی‌کنن که نکنه توی جوامع علمی مورد نقد قرار بگیرن. عزیزان، انیشتین این ترس رو نداشت که تونست نسبیت عام رو ارائه بده. یا پیشگامان فیزیک کوانتوم با اینکه بسیار نقد بیرحمانه‌ای شدن، منتها تخیلشون بهشون اجازه داد که فیزیک کوانتوم رو پایه‌گذاری کنن. و مهمتر از اون، دانشمندان و دانشجویان جوانی بودن که پیگیر این نظریات فیزیک کوانتوم شدن، که فیزیک کوانتومی رو الان به این حد رسوندن که اگر به قول بعضیا وجود نداشت، بسیاری از پردازنده های پرقدرت، بسیاری از مدارهای مجتمع نمیتونستن پیشرفتی کنن. انرژی های روحی توی ذهن انسان ها کارکرد دیگه‌ای دارن. عزیزان، یک نورون در آن واحد میگن با صدها هزار نورون دیگه ارتباط ایجاد میکنه. توی مغز ما بیش از 85 میلیارد نورون وجود داره که هر کدومشون در آن واحد با بیش از 100 هزار نورون دیگه از طریق دندریت‌ها ارتباط ایجاد میکنن. یعنی پیام هایی رو که گرفتن به دیگران انتقال میدن و نورون هایی که در مسیرهای عصبی خاصی قرار داشتن این پیام ها رو انتقال میدن، یک مسیر عصبی جدید خلق میکنن. یعنی در آن واحد میبینی صدها و شاید هزاران میدان الکترومغناطیس ناشی از کارکرد این نورون ها و انتقال اطلاعات الکتریکی به وجود میاد. اینها اثرات تداخلی بسیار عجیبی میذارن که علم فیزیک به این زودی ها قادر نخواهد بود که پی به اسرار این میدانهای الکترومغناطیس ببره.
از اون مهمتر عزیزان، از زمان انیشتین تا الان 1 قرن بیشتر نمیگذره. منتها تو 1 قرن علم بسیار پیشرفت کرده و اثرات خمشوندگی فضا زمان رو کامل درک کرده. من میگم علم، نمیگم من دانشمند فیزیک نیستم. صرفاً بیانات ساده‌ای که بیان شده اونها رو میپذیرم. یعنی میگن فضا زمان خم میشه. مفهوم زمان یک چیز خطی نیست. میتونه برای یکی 1 ثانیه 1 ثانیه بگذره، برای فرد دیگه 10 ثانیه بگذره. کجا؟ در نزدیکی اجرام سنگین، سیاه‌چاله ها، کرمچاله ها. جالب اینجاست که علم نورولوژی، علم عصب شناسی اثبات کرده که این پیچیدگی فضا زمان در مغز ما هم به وجود میاد. من یک ویدئوی قبلا ضبط کردم تحت این عنوان، اگه پیداش کردم لینکش رو اینجا میذارم، که مغز قادر فضا زمان رو تغییر بده. یعنی زمان رو به نحوی بپیچونه که مثلا 2 ثانیه برای 10 ثانیه منظور بشه. توی اون ویدیو توضیحاتش رو ارائه کردم. اینجا ارائه نمی کنم چون ویدیو داره خیلی طولانی میشه. حالا عزیز دل من، فکر نکنید زمان فقط در نزدیکی سیاه‌چاله ها پیچش پیدا میکنه. در داخل کرمچاله ها تغییر پیدا میکنه. مغز ما قادره با این میدانهای مغناطیسی تداخلی بسیار بسیار زیاد و پیچیده این حالت رو ایجاد کنه. توی مغز یک هورمونی ترشح میشه که قدرت و سرعت نورون ها رو بسیار بسیار بالا میبره. یعنی در عرض 2 ثانیه زمان 10 ثانیه رو برای شما لحاظ میکنه. مثلا در یک تصادف، با اینکه اون تصادف از لحاظ مشاهده‌گرا 2 الی 3 ثانیه زمان میبره، ولی شما عملاً بیش از 10 ثانیه زمان در اختیار دارید تا بتونید خودتون رو مدیریت کنید و از اون تصادف جون سالم به در ببرید. پیچیدگی های ذهنی چیزهایی نیستن که بشه با فیزیک نیوتنی یا فیزیک نسبیت یا حتی فیزیک کوانتومی بهش رسید. این یک فیزیک ذهنی میخواد. اجازه بدید این فیزیک ذهنی در دست ذهنگرایان باقی بمونه، کسایی که روی مسائل تحقیق بکنن و اطلاعات درستی به مردم میدن. مسائل بسیار عجیبی هست که میتونم مطرح کنم، منتها خواهش میکنم به ویدئوهای قبلی رجوع کنید، ویدئوهایی که بیشتر جنبه علمی دارن، که پایه و اساس نظریات علمیشون از کانالهای خود شما گرفته شده. به دانشجویان جوانی که الان نشستن پای این ویدیو پیشنهاد میکنم که ذهنتون رو زیاد منطقی نکنید. یک مقدار اجازه بدید تخیل توی کارتون دخالت کنه. همون تخیلی که قوانین بسیار بزرگ رو کشف کردن. همون افرادی که با تخیل تونستن علم رو به این پایه‌ای برسونن که امروز هست. و عزیزانی که نقدهای صرفاً فیزیکی رو میشنون در ارتباط با ویژگی‌های بسیار عجیب ذهن انسان، روح انسان، زود اینها رو باور نکنید. یک مقدار به تجربیات دقت کنید. تجربیات اثبات کردن که ویژگی‌های انرژی‌های روحی بسیار متفاوت با انرژی‌های فیزیکی، انرژی‌های مکانیکی یا انرژی‌های الکترومغناطیس هستند. در پایان باید بگم که این کانال‌های عزیزی که من مطرحشون کردم همچنان پایه‌های دانش فیزیکی من رو به هم دارن میرسونن. بسیار برام قابل احترام و مستند هستن. و با این ویدیو هیچ قصدی نداشتم که خدایی نکرده اونها رو نقد کنم. فقط میخواستم به عزیزانی که با انرژی‌های روحی ارتباط دارن، با خدا ارتباط دارن، با خیلی از مسائل متافیزیک اعتقاد دارن، بهشون بگم
نه تنها دانشمندان درجه یک علم فیزیکی، هیچ کس تا حالا تلاش نکرده این مسائل رو رد کنه. شاید نقد کنن ولی رد نمی کنن. این مورد نیاز روح بشریه و داره تجربه میشه. فقط علممون به اون حدی نرسیده که بتونیم به صورت علمی، منطقی و محاسباتی اینها رو تجزیه تحلیل کنیم. سپاسگزارم از همه شما که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.